شماری از اعضای کمیسیون امور دفاعی مجلس نمایندگان با نشان دادن این سندها ادعا دارند که اداره تدارکات ملی بی در نظر گرفتن روند شفاف تدارکاتی پیمان فراهمسازی نفت 7 قول اردو را با شرکت پیمان بسته است که این شرکت سال گذشته به علت ناتوانی نتوانست نفت شهرداری کابل را به گونه درست فراهم سازد. نوعیت تیل مشخص نشده که کدام نوع تیل اینا به قول اردو ها میرساند و همچنان امو ماشینی که این تیل تست میکنه تست بکنه که کدام نوع تیل است امو هم هیچ درک نداره. به گفته این اعضای مجلس پیمان فراهمسازی نفت سالهای 1398 و 1399 7 قول اردو با شرکت آرکولوجستیک سرویس بسته شده است و همزمان با این پیمان فراهمسازی گاز این قول اردوها با شرکت دیگری به نام گلدوست امانی بسته شده است که هیچ گونه ذخایر گازی ندارد. اسناد نوردن بنان فهمیده میشه که جزئیات قضیه را اینا ما را جریان قرار ندادن، لذا فهمیده میشه که این در اینجا یک فساد بسیار کلان گست کرده بین کمپنی و بین تدارکات ملی وجود دارد. هرچند دیدگاه های این دو شرکت را در این باره به دست آورده نتوانستیم، اما اداره تدارکات ملی میگوید که در روند تدارکاتی این پیمان هیچ مشکل قانونی وجود نداشته است. در پروسه تدارکاتی از این هیچ کدام مشکل نیست. هیئت ارزیابی که از طرف خود وزارت محترم دفاع ملی وظیفه داشتن تا این پروژه را بررسی کنن مطابق قانون کار خود کردن، در صورتی که کدام شرکت محترم مشکل می داشته باشه مطابق قانون میتونن در جریان 7 روز در رابطه با این پروژه شکایت کنن و کمیته بررسی اداره تدارکات ملی در خدمت از اینا قرار داره. اما وزارت دفاع ملی نمی خواهد در این باره چیزی بگوید.